खाली खाली अखियों में तू ही बसा था, मन्नत मुराद मेरी तू ही दुआ था। रिश्तों के मान सारे झूठी कहानियां, होती ना आसान रब्बा याद भुलानियां। हो हारा दिल सजना वे, हारा दिल सजना वे, ओ सजना वे। مامان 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 کجایی؟ مامان چرا صداتو بلند کردی؟ این چه وضع حرف زدنه؟ چون شما منو مجبور کردین که جلوتون اینطور صدامو بلند کنم. مومن کجاست؟ چرا داری مزخرف میگی؟ من چه میدونم اون کجاست؟ اتفاقا شما خیلی خوب میدونین اون الان کجاست. اونو کجا قایم کردین؟ مراقب باش که چی داری میگی روحام. هی پشت سر هم داری مزخرف میگی. من نمیدونم اون کجا رفته. اون زن توئه. تو باید بدونی که اون کجا قایم شده. در ضمن اگه اون بهت اطلاع نداده کجا رفته و تو مامان نمیدونی. شما اونو دزدیدین. پس به هم بگین که مومن الان کجاست. خفه شو. ساکت. نه تا کی هستی؟ چرا من آوردی اینجا؟ از من چی میخوای؟ کی هستی؟ هم میخواستم تو این وضعیت ببینمت، همین که میخواستم با خواهرت کلی خوش بگذرونم. هر دو کارم انجام میشد اما برنامه عوض شد. این که تو چطور به خودت اجازه دادی منو بیاری اینجا؟ چطور جرأت کردی؟ دست و پامو باز کن، دست و پامو باز کن تا بکشمت. حالا چرا اینقدر عصبانی میشی دختر؟ قبلا که اینطوری نبودی. من زندگی رو برای جهنم میکنم. چرا من آوردی اینجا؟ ازم چی میخوای؟ تو بابای منو کشتی عوضی حالا میخوای جون منو بگیری؟ بهت میگم، همشو بهت میگم. فقط بذار امشب بگذره. فردا صبح که بیدار شدیم خودم همه چی رو برات تعریف میکنم که چرا من تو رو آوردم اینجا. فعلا بذار یه امشب رو با هم بگذرونیم. گم شو عقب. شب داره صبح میشه فراز، ولی هنوز از آبجی هیچ خبری نیست. نمیدونم کجاست و تو چه حالیه. از بس فکر کردم دارم دیوونه میشم. لطفاً یه کاری بکن فراز، تو که دوست آشنا زیاد داری. خواهش میکنم لطفاً.
عابد قاسم فرار کرده. خب اون کاملا درست فکر میکنی. اون همینقدر آدم عوضیه. من مطمئنم که اون آبجیمو دزدیده. فراز بریم. باید همین الان بریم کلانتری. اگه دست روی دست بذاریم من مومنه رو پیدا نمی کنم. عابد میفهمی؟ صبر کن، صبور باش، بشین ببینم. عابد هیچ اتفاق بدی نمیافته، باور کن. اگه قاسم این کارا رو کرده باشه من به حسابش میرسم. ولی با خونه نشستن هیچی حل نمیشه. عابد من الان هیچ جایی نمیتونم ببرمت. بهتر حرفمو گوش کنی. لباستو عوض کن و استراحت کن. یه چند ساعتی بخواب. اگه خواهرم چیزیش بشه من میمیرم فراز. خواهرت هیچ چیش نمیشه. تو به من اعتماد داری نه؟ پس نگران نباش. فهیمه، از مومنش خبری نشد؟ و خبری، زنگی، کسی چیزی نگفت؟ خدایا به خیر بگذرون. این چه حال و روزیه؟ نه کسی خبری میده نه کسی حرفی میشنوه. دلم خیلی شور میزنه فهیمه. امشبم که داره صبح میشه. نمیدونم اون دختر بیچاره از کجا دشمن پیدا کرده آخه. نمیدونم. من که فکر میکنم احتمالاً قاسم اونو دزدیده باشه. چی؟ اون که خواهرزادت بود. اون چرا باید این کارو بکنه؟ اول باباشو کشته، حالم که میخواد جون دخترشو بگیره. نمیدونم چیکار میکنه و چرا میکنه، ولی به هم اعتماد کن. اگه یه بار اونو ببینم با دستای خودم اون عوضی رو میکشم. خیلی خوب، بیا بریم. بشین تو پذیرایی با هم حرف بزنیم. جلوی من از مامان دفاع نکنین. دیگه اعتمادم از بین رفته. من دیگه به هیچ کدوم از حرفاش اعتماد ندارم. اون منو از درون نابود کرد. مامان به بهونه که دوست داشتن خیلی زیاد زخم عمیقی به پسرش زده که خوب شدنش دیگه ممکن نیست. این چطور مادریه بابا؟ نه میشکنه، نه دلش میسوزه، نه خودش محبت میکنه، نه میذاره بقیه محبت کنن. دیگه آرامشی نداریم. من و مومنه هر جایی بریم نمیذاره که خوشحال باشه. یعنی اون نمیبینه که مومنه آبروی منه، خوشحالی منه، زندگی منه. پسرم اینطوری نیست که تو فکر میکنی. مامانت حتی به خاطر عشقی که به تو داره میتونه به خودش هم آسیب برسونه، ولی هیچ وقت با مامانه همچین کاریو نمیکنه. درسته که اون تا امروز خودشو مادر خوبی ثابت نکرده، اما به عنوان یه زن همقدر هم ظالم نیست. بابا این نظر شماست. خب ببین پسرم، ممکنه مامانت به خاطر عشقی که نسبت به تو داره اشتباهات و خطای زیادی رو انجام داده باشه، اما فکر نمی کنم به همناه خودش آسیبی برسونه. من اصلا اینو قبول ندارم.
نزدیکم نشو. نزدیکم نشو. خیلی عصبانی شدی نه؟ تو آشغال عوضی، آدم بزدل و ترسوی هستی که هیچ کاری نمیتونی بکنی. گوش کن ببین چی میگم. اینطوری با هم دعوا کردن، عصبانی شدن، بد و بیراه گفتن، حتی از من ناراحت شدن، بهتره این کارو نکنی. من با فکر و دقت خیلی زیاد تو رو آوردم اینجا. فقط یه خواسته کوچیک منو قبول کن. اون وقت منم فردا صبح تو رو میرسونم خونت. قول میدم. ببین من اصلا چیز زیادی ازت نمیخوام. فقط یه خواسته کوچولو موچولومو برآورده کن. بگو. من خیلی دوست دارم. من حتی قربون این عقد کردناتم میشم و حتی حاضرم واسه جونمو بدم. خاله منم همین خواسته رو داشت که ما با هم عقد کنیم، ازدواج کنیم. خاله که هیچی، مادر شوهرت هم همینو میخواست. حتی برات نقشه هم کشیده بود. اگه تو اون روز ما با هم عقد میکردیم تو دیگه الان زن من بودی. به خدا قسم ازدواج کردن با زنی مثل تو زندگی رو لذت بخش میکنه. مزخرفاتتو تموم کن و بگو کارت چیه؟ گفتم که میگم بذار این شب به صبح برسه، خورشید در بیاد و خروس قوقو کنه. اون وقت همه چی رو میگم. باشه؟ ولی خودمونی ما. عصبی میشی خیلی خوشگل‌تر میشی. دست و پاتم شروع به عصبانی شدن کردن. بگو ببینم خوشگله. ببینی وقتی آدم عاشق یکی میشه دیگه نمیپرسه که چقدر خوشگل. شاید اون از همه خوشگل‌تر باشه. این عشق عزیز دلم آب نیست که هر وقت تشنت شد بگی یه لیوان آب بده. برای آب باید هزینه‌شو داد، به همون قیمتی که تشنه‌های کربلا پرداخت کردن. مامان هنوز خوابه؟ الان حال مامان چطوره؟ بهتره. شما با روحام حرف زدین؟ خبری نشد که مؤمن کجاست؟ پلیس داره همه جا رو میگرده، ولی هنوز هیچ خبری ازش نشده. نمیدونم این چه اتفاقی افتاده. منم اول شک کرده بودم، اما با دیدن این حال و روز مامان شکم دیگه از بین رفت. بابا این کار اون پسر است. اون داره با این کار انتقام میگیره، یا حتی ممکنه خالش هم باهاش همکاری داشته باشه. اون شاید بدونه که مؤمن الان کجاست. آروج، رام کجاست؟ بگو بیاد، میخوام حرف مهمی بهش بزنم. چطور میتونه تهمت به این بزرگی به من بزنه؟ تو استراحت کن بتول. الان به استراحت نیاز داره. تو که میدونی اون بچه عصبانیتش بهتر رفته، نمیتونه کنترلش کنه. فقط عصبانیتش به من رفته، اما عادتهای خوبش همش به شما رفته. ولی این همه شک و شبهه در مورد من چطور میتونه درونش ایجاد بشه؟
اون چطور میتونه همچین فکری بکنه که من همسرشو دزدیدم؟ و اون از طرف مادرش آسیب دیده. الکی نسبت بهت بدبین نشده. حتی توی تمام این سالا جایگاهی که باید مومن حقش باشه رو بهش ندادی. چه کارایی که باهاش نکردی؟ تا چطور دلت خواست مومن با قاسم ازدواج کنه؟ تو روحمو به این حال و روز رسوندی بتول. حالا فقط تو میتونی دوباره زندگیشو رو برق کنه. اگه اون بخواد اینطوری پیش بره میترسم که از هممون دور بشه. صبح بخیر. آبده دخترم، تو از دیشب هیچی نخوردی. اینجوری که پیش بری مریض میشی. مراقب نیستی. میدونم که الان شرایط سخته، ولی به خاطر مؤمنه هر جور شده باید قوی باشی، وگرنه وقتی برگرده خیلی ازت عصبانی میشه. خاله من خیلی میترسم. اون برمیگرده دیگه، مگه نه؟ شما میدونین اون بدیه هیچ کس رو نمیخواد. اون تو این دنیا به هیچ کسی بدی نمیکنه. اون وقت در حق چنین آدمی بدی میشه. دخترم، آدمای بزرگ با اتفاقای بزرگ آزمایش میشن. مؤمنه که به جای مادرتون بود. هر غمی که شما دوتا داشتین و به جون خودش میخرید. در حق اون هیچ بدی نمیشه. خداوند اونو خیلی قوی و شجاع آفریده. حالا ببین خیلی زود پیشمون برمیگرده. زود باش، پاشو، بلند شو، بیا. آفرین، لباستو عوض کن و صبونتو بخور. راهم، من میرم یه تماس بگیرم. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. روحام، به نظرت ممکنه مؤمن خودش جایی رفته باشه؟ منظورم اینه که آخه هیچ کسی هیچ خبری ازش نداره. اگه واقعا درست باشه که کسی اونو دزدیده، پس تا الان باید یه تماسی میگرفت، نه؟ تو شهر به این بزرگی مؤمنه بخواد رو بوده بشه؟ به نظر من پشت این کار حتما یه دلیلی وجود داره. مامان، شما لطفاً برین تو اتاقتون استراحت کنین. شما شدیداً به استراحت نیاز دارین. میگن که بهشت زیر پای مادرانه. نه میخوام باهاتون بیادبی کنم و نه میخوام منکر بهشت بشم. لطفاً از اینجا برین. بعد از روبوده شدنشون بازم لیاقت تو رو داره؟ خیلی سخته. دیگه بین تو و مؤمنه فقط یک شب فاصله نیست پسرم، بلکه تو یک شب آدم ممکنه تغییرات زیادی بکنه. کافیه مامان. اگه در مورد مؤمنه یک کلمه دیگه بگین من خودمو میکشم. مگه مؤمنه چی داره که تو بر علیه اون یک کلمه هم نمیتونی تحمل کنی، ولی بر علیه مامانت هر چی دلت خواست میتونی به زبون بیاری؟ من برات همیشه میمونم، نه مؤمنه. بهت گفته بودم این اتفاقا نتیجهش خوب نیست. حالا وایسا و ببین. من بهتون توهین میکنم؟ پس لطفاً چیزی نگین.
خب اینم تموم شد. بگیر غذا بخور. کسی به غذا نه نمیگه. اینطوری گرسنه و تشنه میخوای اینجا بشینی که چی رو ثابت کنی؟ به ضرر خودته ها. راستش اینو میدونی من دخترای سالم و تندرست رو دوست دارم. لازم نکرده تو دلت برای من بسوزه. ضرر و منفعت منو بذار پیش خودم بمونه. تو به ضرر خودت فکر کن که بعد از این کارات قراره باهاش رو بشی. ببین من تو رو به دست میارم. ها؟ چی با خودت فکر میکنی؟ فقط کافیه چند روز تو رو اینجا پیش خودم نگه دارم، اون وقت به نظرت اون شوهرت میاد دوباره تو رو بگیره؟ واقعا این فکر رو کردی؟ اینقدر مزخرف نگو. تا وقتی من زنده ام هیچ وقت اجازه نمیدم چنین اتفاقی بیفته. چقدر تو ساده ای. حالا دیگه زندگی من و تو یکی شده. حرفمو قبول کن. الان باید به فکر آینده‌مون باشی. واقعا تأسف میخورم برای اون پدر و مادری که بچهشون تویی. حتما نفرینت میکنن. تو لیاقت هیچی رو نداری. هیچ پدر و مادری نمیخواد بچهشون مثل تو باشه. حتما دلشون خیلی ازت شکسته. دلشون نمیشکنه. اونا حتی یادشون نیست که یه پسری دارن. دعا و نفرین پدر و مادر برای آدمایی مثل توه که هم بهتون محبت میکنن و هم کنارتونن، نه برای همسر من. تو چی فکر میکنی؟ که با این کارایی که داری میکنی روحام از من دور میشه؟ آره همینو میخوام. من عاشقت شدم. ازت خوشم اومده. آخه میدونی دخترای قوی و محکمی مثل تو یه چیز دیگه. زندگی کردن با همچین آدمایی خیلی لذت داره. برای آدمایی مثل تو خونه نه بلکه زندان وجود داره. نمیتونی نجات پیدا کنی. برای نجات از همین زندان این کارا رو کردم و تو منو از زندان نجات میدی ها؟ بجام آفرین غذاتو بخور. همه چیو بهت میگم بخور. نمیخورم. بگو باید چی کار کنم؟ ببین مؤمنه، تو باید شکایت پرونده بابا تو پس بگیری. آره میبرمت کلانتری و این کارو میکنی، بعدش مستقیم میرسونمت خونه. الو آبده، ببینم تو کجا موندی دختر؟ محض رضای خدا بیا خونه. سمی از بس گریه کرد هلاک شد. اصلا نه غذایی میخوره نه آبی، شیرش هم که نمیخوره. من واقعا خیلی نگران شدم. بدنش هم تب شدیدی داره. به نظرم باید ببریمش بیمارستان. تو لطفا زود بیا. من که کاملا گیج شدم. همین الان غذاشو درست کردم ولی از دست من نمیخوره. آره زود بیا. این مزخرفاتو تموم کن. من هیچ وقت همچین کاری نمی کنم، حتی اگه به خاطرش بمیرم. جون رو که میگیرم ولی فقط از داداشت. ببین اگه کسی رو بکشی میری زندان. حالا چه یه نفر چه 2 نفر مجازاتش یکیه دیگه. تو داداشتو خیلی دوست داری مگه نه؟ ها؟ اگه جون اونو میخوای پس جون منو ببخش. مسالمت آمیز پیش میریم. چرا میخوای درگیر دادگاه بازی بشی؟ هیچی رو نمیتونی به دست بیاری به جز این که پول و زمانتو هدر بدی. برو شکایتتو پس بگیر. ببین اگه واقعا با خودت فکر کردی که پلیس منو دستگیر میکنه، پس قبل از اینکه برم زندان
مطمئن باش انتقاممو ازت میگیرم. تو چی فکر میکنی؟ که من از این تهدیدای تو خالیت میترسم؟ به هیچ وجه. من تو رو هیچ وقت نمیبخشم. تو لیاقت بخشش نداری. لیاقتت عذابه. لیاقتت اعدامه. قاسم اوضاع پایین خوب نی پسر. داداش روحام، حال سمی خیلی بد شده. دارم میبرمش بیمارستان. آره داداش روحام، از آبجی خبری نشد. ای خدا، ای آمیدن چه رنگ روی بچه پریده. باشه بریم. داداش روحام، ما داریم میریم بیمارستان. بگو زود بیاد بیمارستان. شما هم بیاین اونجا. خدای سمی اون پسر بیشور باز رفت یه دسته گلی به آب بده. این دسته گل آب دادنای این پسر یه روزی به فنامون میده. حالا چیکار کنیم ها؟ بریم یه کاریش میکنم. آبروی منو که جلوی همه بردی. منم این کارو نکردم فیده. واقعا؟ پس کی گفت که تو این کارو بکنی؟ قلبم از اینکه تو رو از دست بدم ترسیدم. عشق من نمیذاره که تو مال کسی بشی. من اینجور عشقی نمیخوام که پدر و مادرمو به خاطر من بی‌آبرو کنه. مؤمنه؟ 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 کجا رفتی؟ دادتون نمیتونی مراقبه یه دختر باشی؟ رفتی داره. من رفته بودم بالا که بهش غذا بدم، توی بیشعور منو صدا زدی کشوندی پایین که فلان شده بیسار شده. چرا وایسادی منو نگاه میکنی؟ خبر پیداش کن. همه چی خوبه؟ داداش روحام، از آبجی خبری شد؟ حال سمی چطوره؟ خوب نیست. با این حالش هم بهونه آبجی رو میگیره. آبجی من کجاست؟ پس چرا دنبالش نمیگردین؟ شما که دوست آشنا زیاد دارین، پس چرا ازش خبری نیست؟ آبده تو چی فکر میکنی؟ که من ناراحت نیستم، نگرانش نیستم. من براش جونم هم میدم.
همش تقصیر منه. کاش رو تنها نمیذاشتم. روحان پسرم، میدونم حرف بزرگی میزنم، ولی یه بارم فقط از مامانتون بپرسین و ببینین. ممکنه اونم چیزی بدونه. ببین، اگه خواهرزاده من زندان فرار نمی‌کرد، منم هیچ وقت این حرفو به زبون نمی آوردم. اما میدونم که قاسم اونقدری جرأت نداره که بخواد با مؤمنه کاری بکنه، چون میدونم اون یه پشتوانی بزرگ لازم داره. بعدش هم میتونه هر کاری بکنه. حالا شما چی میخواین بگین؟ یعنی مامانم قاسم رو اجیر کرده؟ ببین پسرم، فعلا نمیتونم حرفی رو از روی اطمینان بزنم. خب همینطور که فکر تو درگیر شده بود، خب فکر منم درگیر شده دیگه. آخه مؤمنه کسی نبود که با دیگران دشمنی داشته باشه. فقط این که من هر وقت در مورد این موضوع به مؤمنه فکر میکنم، فقط بتول خانم به ذهنم میاد. میدونی اون بهم گفت که من باید مؤمنه رو برای همیشه از راهام دور نگه دارم، حتی اگه مجبور به ازدواجش کنم، یا اینکه این چه حرفیه که میزنین؟ داداش روحام همینطوری هم نگرانه. لطفاً دیگه از این حرفا نزنین. دخترم، هممون نگرانیم مگه نه؟ من فقط میخواستم اینو بگم که بیخیال. ببخش اگه حرفای نادرست یا اشتباهی از ذهنم در اومده. نه، من از حرفاتون ناراحت نشدم. شاید شما راست میگین. همه افکار ما نمیتونه درست یا اشتباه باشه. شما مامانو دیدین، حتما یه چیزی میدونین که اینو میگین. داداش روحامون مامانتونه. درسته با آبجی مشکل داره، ولی فکر کردن در این مورد اشتباهه. خواهش میکنم شما هم با این حرفاتون ما رو الکی نگران نکنین. نه آبده، بابام همین حرفا رو به هم میزنه، ولی نمیدونم چرا نمیتونم از ته دلم بهش اعتماد کنم. تو زندگی به همونی که بیشتر از هم اعتماد داریم، اون خود مادره. ولی اگه یه بار از اعتمادش ضربه بخوریم، اون وقت اعتمادمون نسبت به همه از بین میره. الانم یه همچین اتفاقی افتاده. کجا بودی دخترم؟ این چه حال و روزیه؟ بیا داخل بیا. داداش روحام، آبجی برگشته خونه. برگشت؟ چطوری؟ با کی؟ من میرم ببینمش. منم باهاتون میام لطفا. نه تو اینجا پیش سمی بمون، من دوباره برمیگردم. باشه. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. پاهات چطور زخمی شدن؟ اینو که بهت گفتم، پا به رهنه فرار کردم. تو چت شده؟ چرا اینقدر ساکتی؟ حالت خوبه نه؟ من که خوبم، ولی تو مؤمنه تو واقعا خوبی؟ من که خوبم،
میبینی که صحیح و سالم روبروت نشستم. این جواب سوال من نیست. تو همسرمی مومنه و لازم نیست حتما به زبون بیارم که چی دارم میپرسم. تو باید از سکوتم متوجه بشی که منظور من چیه. از این سکوت و از این نگاهت وحشت دارم. من ازت میترسم. هیچ وقت فکرشم نمی کردم که یه روز اینطوری نگام کنی. چون مجبور شدم. تو زندگی من و تو انقدر اتفاقاتی افتاده که قبل از انجام هر کاری 100 بار بهش فکر کنم. من دیگه دارم از خودم میترسم. به هیچ کسم اعتماد ندارم. این موضوع انقدر ساده نیست مومنه. اون اگه میخواست شکایت رو پس بگیری باید میومد اینجا تو خونتون سراغتو میگرفت. چرا با دزدیدن تو این ریسکو به جون بخره؟ چون اون آدم دیوونه است روحام. اگه اون واقعا دیوونه نبود چرا باید بابامو به خاطر چند هزار روپیه بکشه؟ وقتی انقدر دیوونه است پس چرا تلاش کرده که اعتماد تو رو به دست بیاره؟ روحام ساکت. میخوام راستشو به من بگی. من نمیتونم دروغ تو رو تحمل کنم مومنه. اگه واقعیتو بگی شاید بتونم تحمل کنم، ولی دیگه به من دروغ نکن. بگو یعنی اون با تو کار اشتباهی که رام بس کن. بس. اگه میدونستم که وقتی میام خونه تو از من مدرک پاکی و بیگناهیمو میخوای پس حتما با خودم میآوردم. هیچ وقت فکر نمی کردم منو اینطوری نگاه کنی، این حرفا رو بهم بزنی. که از نظر من توهم بود. شما امروز اونو به واقعیت تبدیل کردید. باش. اینو که ولش نمی کنم. رام همچی چیزی نیست. تو داری اشتباه فکر میکنی. من با تو چی کار کنم که یک کم دلم آرامش پیدا کنه؟ این کدوم چهره مادرمه؟ به خاطر دشمنی با مومنه تا این حد میتونین پیش بریم؟ اصلا همچین چیزی نیست. واقعیت جلوی چشممه. شما چی کار کردین ماما؟ راهم بلش کن. میگم بلش کن راهم. محض رضای خدا این کارو نکن. بلش کن راهم. بلش کن محض رضای خدا. بلش کن راهم. میگم بلش کن. داری اونو میکشی. گفتم بلش کن لعنتی. میکشم. खाली खाली अखियों में तू ही बसा था, मन्नत मुराद मेरी तू ही दुआ था। रिश्तों के मान सारे झूठी कहानियाँ होती ना आसान रब्बा याद भुलानियाँ। DDTV ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.